سلام دوستای عزیز، امیدوارم که جور صحتمند باشین هر جای دنیا که هستین. من امروز یک دانه مانتو میدوزم. مانتوی تقریبا ساده است، 4 ترک داره است، 4 ترک ولی ساده است. از اینجا قدش گرفتم، قدش ارچکی بود میگیرم. اینمی عرض تیکه است، یعنی بری تیکه است. قدش اول میگیرم ارچکی بود، باز اندازه 3 سان این پیش قاد میکنم. پیش باز است، پیش دگمه شانده میشه، پشتش بسته است. به این شکل من اندازه 3 سان لبای تیکه را به این شکل قاد میکنم که قادش میشه. از اینجا سرشانهش میگیرم، سرشانهش 20 سان است و از اینجا اندازه 14 سان پایین میایم، یک خط میکنم و از اینجا قد بالاتنیش میگیرم 37 یا 38 سان. از اینجا قسمت کمرش، قسمت کمر یعنی هرچی که بود بگیرین، اندازه خودتان هرچی بود و 10 سان، از 10 سان به بالا بگیرین، 10 یا 11 سان یا 12 سان. و دامنشون 20 سان میگیرم. 20 سان که گرفتم دامنش خط کردم و از همون قسمت کمر تا قسمت دامن که 20 سان خط کردیم به این شکل یک خط میکنم، قیچی میکنم و دامنشون به بستگی خودتان داره. از مانتو 20 سان خوب است. از اینجا یک 3 سان سرشانهش قیچی میکنم به این شکل و اینال 4 دانه ترگش قیچی میکنم. 4 دانه ترگ یا مو تیکایی که 2 دانش برای پشت میشه، 2 دانش هم برای پیش و به این شکل من پیش اوار میکنم. اگر شما از لب تیکه گرفتین افسان باید لب تیکه تزیر باشه، یعنی از افسان به این طرف امی بانین تیکه پیشه و من از امی بغل میگیرم به این شکل اوار میکنم پیشه و او اضافه هایی که هسته اونا رو در زیر میگیرم، اندازه یک سان خط میکنم تا قسمتی واسانه. اینا باز اندازهش میگیرم، اندازهش هرچی که هست این دوری بغل و از اینجا کمر، از اینجا کمرش میگیرم و از اینجا باسنش میگیرم. اندازش هرچی که است 4 تقسیم میشه، 1 تقسیم میشه اینجا میگیرم. یعنی اگر 100 است نصفش میشه 50، نصفش میشه 25. اینجا باید 25 گرفته شود و دامنی از ترکم 25 سان گرفتیم. باز امو تو که 25 سان خط کردم باز متر میمونم و قسمت کمر در قسمت دامن وصل میکنم، خط میکنم. اینجا من ترگه که کشیدم 2 دانشه باز پیش میمونم، ترگارم میمونم در پالش، یک اندازه میکنم ببینم که مسایسی که میخوایم برابر است یا نه. یک کمی فکر کنم یک کمی کلان است، باز یک کمی قیچی میکنم. 2 دانه ترگ ما کشیدیم، باز 2 دانه دیگه شه و اینا را در رویش میمونم قیچی میکنم. از روی از 2 دانه دیگهش قیچی میکنم. یک کمی کلان است، یک کمی از اینجاش قیچی میکنم. و اینالی از این طرف 2 دانه دیگهش میگیرم و ایرام در روی از میمونم، از روی از قیچی میکنم.
از اینجا من پشتش قیچی میکنم. ببخشن که تصویرم زیاد خوبش نامده و یک دفعه متوجه شدم که سر کامرام زیاد پایین آمده و اینجا تصویر مرا نگرفته صحیح. من اینجا پشتش قیچی میکنم. پشتش هم تو ساده است، فقط پیش داریش میمونم، از رویش پشت میکشم. پشتم از قسمتی که دولای بسته بود دیگرم تو دولای بسته قاط کردم، پیش داریش ماندم، از رویش قیچی کردم و یا هم 4 تا ترگ و پشت و پیش یا آستینایش است که آستینایش هم کفدار است. آستین کفدار اندازه آستین بگیرین و کفدش اضافه بندازین. اینطور نکنین که بگیرین آستین کوتاه بگیرین و بگیرین کف می برابر می، یعنی آستین برابر گرفته شود و کف اضافه انداخته شود. و اینجا کفای آستینش است. کفای آستینش برش 5 سان بیایه. درازیشان اندازه موچ دست نفره که بگیرین برابر میایه و برشان 5 سان. من اینجا اندازه 21 یا 22 سان گرفتیم. همین کف آستین درازیشه. اینجا ماسترها یخنش قیچی میکنم، ماستر یخنش پشتش. اینجا ماستر پیشش است. پیش اول یک قاط میگیرم، باز از اونجا آستر میمونم. قاطی پیش گرفته شد، آستر باز علویز دوخته شد. این پشت است. پشت از قسمت کمرش مثل ساسنوی یا فایفری قسمت کمرش میگیرم. گفتم میتونید شما درز دارم بزنین، درز بزنین قسمت کمر را در بیارین. اینجا یک بالا درزی میرم، یکم مانتو است به خاطر که و درزای پشت و ترکایش یک بالا درزی هم میرم. اینجا ترکایش میدازم و این قسمت ترکه یک کموری سست بگیرین، یک کموری سست مثل آستین بگیرین که کش نیمونه. اینجا یخنش میدازم. یخنشم مثل همون مانتوی دیگه اوریست. آن قاطش میگیرم، قاط میکنم، باز دیگره آسترش چسباندم از طرف میگیرم میشه.
ببینین پیش ما اندازه که قاط کرده بودم از اینجا یک ماشین میکنم. به این شکل اندازه 1 سانتی. خب راست ما پیشاش چسب کردیم، لای چسب کردیم. به این شکل لای چسب کردیم اول و تو کردیم قاط بغلطه. به این شکل دوختم. اینجا من آستیناش میگرزم، اندازه 8 سان آستیناش خط میکنم. باز اینجا یک قیچی میزنم و باریکه قاط میکنم. به این شکل باریکه قاط میکنم. باز بعد کفش میزنم. بازم میگم آستین اندازه خود نفر بگیرین و کف اضافه بندازین بهش. سعی کنین آستینی کفدار کوتاه کوتاه به خوبش نمیه. باز همیشه آستینی کفدار یک کمی باید چین داره اگه ساعت شد میره چینش دیگر رقم میتونم یک دوتا پلت از این مانتو 2 دانه دوختم که از یک نفر بود، یک رقم دیگه و اویش یک کمی فرق میکرد، ساده تر بود و کفای آستینش هم به دیگه رقم چین دادم. و چینی ماشینی هم میتونین بیتین، هر رقم که خودتان دوست داشته باشین. و این شکل حالی من یک اینجاش که دوختم باز اندازه 1.5 سانتی قاطش میگیرم که بالا درزی میرم اون قاطش میگیرم که از اینجا قاط میکنم که راحت تر. به این شکل یک اندازه 0.5 سانتی باز اینجاش میدازم. ایره میخوایم یک کمی گرد شوه اینجاش. اینجاش هم گرد میکنم. یک کمی گرد که شد راسته میکنم و بالا درزیش میرم. اگه از اول همه قاد 0.5 سانتی قاده که بگیرین اینجا باز بالا درزی که میدازین به این شکل راحت میشه بردان هم تمیز میه. و این حالی باز درزش میدازم.
اینجا من آستینایش میچسبانم. اینجا یک 3 سان ببینین اضافه است، یعنی دولا 3 سان، یعنی کلا 6 سان میشه، اضافه است 5-6 سان. من باید 5-6 سان اما تو او شود در داخل از خورد بخورن، خودی آستین خورد بخورن، نه خودی کار. خودی آستین نمی زیادی شد در قسمت سرشانه خورد میتم، باز وقتی اوتو کنم او میشه باز خوبش میاد، یعنی آستین هیچ وقت کش نیاید. من همیشه آستین اندازه حلق آستین اندازه فکس اندازش قیچی نمیکنم. وقتی دوخته شد کلی جاش دوخته شد آخری آستین چسباندم، میبینم اگر تنگ بود باز اندازه آستین قیچی میکنم. یعنی از اول حلق آستین زیاد دقیق قیچی نمیکنم، باز آخری برابر میکنم. اگر اضافه بود قیچی میکنم. اگر ندیدین ویدیوهای اولی من ببینین، من در ویدیوهای اولیم زیاد توضیح دادم به خاطر حلق آستینه که چه قسم قیچی کنیم. ببینین دوخته شده. این اندازه مانکنی من نیست، خب مانکنی من خورد است، سایزش کلان است. ببینین به این شکل دکمهایش هم چسباندیم. همونطور گفتم یک ساده است، زیاد سخت نیست. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. به خاطر حمایت از ما ویدیوهای من لایک کنین، سابسکرایب کنین، شیر کنین تا از ویدیوهای جدید ما با خبر شین. خدا حافظتان تا ویدیوی بعد.